ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار 34. رزمی دیگری گرشاسپ با شاهی طنجه. سپیده چو شب را به بر در گرفت، شبش کرد بدرود و ره برگرفت. بیبود سیم دریا زمین زر زرد، هماهن کوه و آسمان لاجورد. گرفتند گردان به کین ساختن، جهان از یلان گشت پرتاختن. ز غوریدن طبل و شیپور و نای، ز بانگی جرس و از جرنگی درای. ستوه مغز کیوان و بیهوش گشت، دل و زهره زهره پر جوش گشت. دمی اسب کوته شد و تک دراز، فرازی بیبود پست و پستی فراز. ز بس تیرگی چهره گیتی فروز، سیاه گشت گفتی شم آمد بروز. سری گرد با جان به جوزا رسید، تنی کشته با خون به دریا رسید. درنگ جهان گفت گیتی شتاب، از آهن روان خون چو از سنگ آب. یلان را به خون غرقه تیغ و سپر، یکی جان سپار و یکی تن سپر. پر از شیر غران ز نعره زنان، پر از مار پران ز خیشت آسمان. ز خرطوم پیل و سریز جنگ جوی، همه دشت پاشیده چوگان و گوی. چو مرغ شده مرگ پرش خدنگ، ز سرنی زمین قارش و خیش چنگ. یلان را به منقار درنده ناف، سران را به چنگال تارک شکاف. در آن رزم زاول گروه یکسره، شکسته شدند از سوی میسره. بدیشان یکی گرد سالار بود، که امزادی فرخ سپهدار بود. نهادند در آوردگاه پای خویش، سپه را فرو داشت بر جای خویش. بسی کوش چندان که سرگشته شد، سرانجام در رزمگاه کشته شد. سپهبد بدان درد تند از کمین، به زیر آمد از پیل با گرز کین. دو دستی همی کوفت از پیش و پس، نیاریست با زخمش ایستاد کس. مگر توبه کامد از صف جنگ، یکی خشتی چون مار پیچان به چنگ. بیفکند او را و ناسود هیچ، گریزان اینان را ز بس داد پیچ. گرفت از هوا خشت او پهلوان، بینداخت و بردوختش پهلوان. متوز از کمینگه برانگیخت اسب، عمودی به دستش چو ز آهن فرسپ. بیفکند چندان سر از چپ و راست، چو گرشاسپ را دید بگریخت خواست. سپهبد به یک تک به اسپش رسید، برآورد گرز و غوی برکشید. چنان زد شو با اسب به هم فکند، که از زورشان در زمین هم فکند. دلیران ایران پسش هر کی بود، بز این کوه بر سر نهادند زود. گرفتند هر سو رهی کارزار، فکنده شد از طنجه 30,000. گریزنده جان در تگی پای دید، نبود پای کس کو ز یک جای دید. ز درجی شبه سر چو شب باز کرد، و پیران پیوستن آغاز کرد. بوته گشت گیسوش رنگش سیاه،
زنخدانش ناهید و روخ گیرد ما. شهی تنجه تازنده از جای جنگ، زی پس باز شد تا در شهر تنگ. سپه را زی سر باز نوساز کرد، دلی جنگیان یک به یک باز کرد. دیگر گفت پیروز گاهی نبرد، زی بخت است که از گنج و مردانی مرد. بکوشید یک دست فردا دیگر، دهد بختم این مار یاری دیگر. چوگر شاسپ تنها در آید به جنگ، زی هر سو برو ره بگیرید تنگ. به زخمش فرازید بازو همه، شبان که از میان شد چی باشد رمه. و کشتی بونه هر چی بود کرد بار، سپه برد نزدیکی دریا کنار. تا گر دیگر بارش افتد شکست، و دریا گریزان شود دور دست. همه شب بدین رای بفشرد پی، درازی شب کرد کوته به می. جنگی دیگری گرشاسپ با شاه تنجه. چو شاهی حبش سوی خاور گریخت، همه رخت و دینار و گوهر بریخت. شه روم بنشست بر تخت عاج، در آویخت زیوان پیروزه تاج. دو لشکر به هم کینه خواه آمدند، دلیران ناوردگاه آمدند. غوی طبل تندر شده گرد میغ، در آن میغ خون آب شد برق تیز. برآویخت یک باره با مهر خشم، خرد را سترگی فرو بست چشم. همه تاخت خنجر ز گردی سیاه، چو ایمانی پاک از میانی گناه. کمان شد یکی برزگر تخمکار، از آن تخم پیکان و دیل کیشت زار. از آن تخم هر کیشت کامد درست، زی خون خورد آب و برش مرگ روست. زی پاشیده خرطومی پیلان به تیغ، تو گفتی همه مار بارد زی میغ. سری خیشت گفتی میا شام شد، صفش بزم و می خون و دل جام شد. دلیران به اسپانی کف کف کنان، بدین دست و گرز و به دیگر اینان. روان خون به زخم از بری پشتی پیل، چو زابی به غم چشمه بر کوه نیل. روان هر سو اسپ هراسان ز جای، سوارش نه پیدا و زین زیر پای. سپهدار بر ژنده پیل دمان، همه تاخت آورده بر زه کمان. کجا بود سر با درفش به دست، و پیکان همه دوخت و افکند پست. زی تیرش تو گفتی که در مغز و ترگ، همه آشیان کرد زنبور مرگ. چو یک چند بر پیل پیوست جنگ، پیاده ببود تیغ و نیزه به چنگ. بیزد بر کمربند چاکی زره، به نعره گسست از گریبان گره. به تیغ و سینان هر کجا کینه دوخت، گه دیل درید و گه سینه دوخت. همه داد شمشیرش اندر شتاب، همان در هوا کرگسان را کباب. به هر بار کو گرز بفراشتی، به زینهار مه بانگ برداشتی. به هر تیر کو برکشادی زیزه، زمانه زدی نعره گفتی که زه. سری خنجرش لاله کارنده بود، زدیر ایالان حلقه بارنده بود. تو گفتی به هر خلقک گردون دونیم، همه ری نگارد زی پولاد و میم. هزار از دلیران جویندکین، به گیردش تنوره زدند از کمین. بدان سان زدندش همه چپ و راست، که در کوه و دریا چکا چاک خواست. شیل و خنجر و گرز و چندان سپاه، چی بر ترگ او بر چی بر کوه کاه. تو گفتی همه زخمی آن سرکشان، گلفشان شمردی
نه آهنگ فشان. شهی طنجه آمد چو تند اژدها، برو کرد در گرد خشت رها. نبود سود برگاشت روی از نبرد، برادرش پیش اندر آمد چو گرد. بپوشیده خفتان نیزه به دست، به زیر اسپی چون کوهی پولاد بست. بینداخت زی پهلوان خشت و رفت، پسش پهلوان رفت چون باد تفت. گرفتش دمی اسپی از جای خویش، برآورد و بینداخت 30 گام پیش. بران گونه زد نعره کوه قاف، که سیمرغ بگریخت از کوه قاف. تن افکند بر قلب لشکر بکین، دلیران ایران پسش همچنین. چنان جنگ بر جنگیان تیز شد، که دست و گریبان هم آویز شد. تو گفتی ز خون چرخ جوشد همی، زمین چادری لعل پوشد همی. به هر گوشه آویزشی سخت بود، سر و کار با گردشی بخت بود. ز غوریدن طبل ترسان هژبر، عقاب از تف تیغ پران در ابر. ز گرد آسمان در سیاهی شده، ز جوشن زمین پشت ماهی شده. بریده ز تن جان امید از نهیب، چو عشق از دل مهر جویان شکیب. گشاینده شمشیر بند از زره، چو باد از سر زلف خوبان گره. چو ابرش شده چرمه از خون مرد، شده باز چون چرمه ابرش ز گرد. یلان را رخ و کام پر خون و خاک، چی خفتان چی برگستوان چاک چاک. بریده برو جوشن از تیغ تیز، زره پاره و ترگ ها ریز ریز. فسرده به خون اندرون تیغ و موشت، پر از آبله کف ز زخمی درشت. شه طنجه برگاشت روی از نهیب، سپاهش گرفتند بالا و شیب. گریزندی دیدی گروه ها گروه، چی از سوی دریا چی از سوی کوه. چون اخچیر بر کوه یکی با شتاب، یکی همچو ماهی دوان زیر آب. دیگر تن به شهر اندر انداختند، به باره رهی جنگ برساختند. چو بیفکند زرین سپر آسمان، مهی نو بزه کرد سیمین کمان. خبر زان بنه شد به گرشاسپ زود، کجا شه به کشتی فرستاده بود. برافکند کس تا گرفتند پاک، شه طنجه را دل شد از درد چاک. فروهیش در شب ز باره رسن، به دریا گریزنده شد با 2 تن. سیه پوش گیتی چو شد زرد پوش، کوهی کهربا برزد از چرخ جوش. سپهدار با شهر برساخت جنگ، بپیوست رزم گران بیدرنگ. چو لشکر شد آگه که بگریخت شاه، دیگر کس نیاریش شد رزم خواه. تن از باره یکسر فکندند زیر، بکین دست ایرانیان گشت چیر. فکندند باره گرفتند شهر، بکشتند مردم فزون از 2 بر. فکندند در شهر خرسنگ و خاک، از آن پس به آتش سپردند پاک. شه طنجه را نزد دریا کنار، گرفتند از ایران گروه سوار. که زورقش را باد گم کرده بود، ز دریا به خشک از پس آورده بود. ورازی سپهدار با آن 2 تن، ببردند در خلق بسته رسن. سپهدار گفت ای بد زیشت کش، خوی بد چنین آورد کار پیش. خوی نیک همچون فرشته است پاک، خوی بد چو دیو است و بی ترس و باک.
ز فرزند و از جفت و تخت شهی، بماندی و خواهی شد از جان تهی. پس آن خواسته جملگی را درست، همیدون از آن هر دو تن باز جست. ببریدشان گوش یکسر به گاز، بمردند و کس هیچ نگشاد راز. چنین است کاری طمع را نهاد، بسا کس که داد از طمع جان به باد. ز طمع است کوته زبان مرد آز، چو شد طمع کوته زبان شد دراز. چو برداشتی طمع از آن چیت هواست، سخن گر ز کس بر ندانی رواست. از آن هر سه چون پهلوان دل بشوست، همه کاخ شه گشت و هر سو بجوست. ز سنگی سیه خانه ناگهان، بدید اندرو کرده گنجش نهان. همه چیزها یک به یک برده نام، به سنگ اندرون کرده دیوار و بام. به در برنوشته که این خواسته، جهان پهلوان راست ناکاسته. ببود شاه دل وز آن جهان آفرین، بر آن شاه کان ساخت کرد آفرین. ببرد آن همه خواسته سر به سر، از آن پس نیازرد کس را دیگر. همه تنجه را از سر آباد کرد، اسیرانش را یک سر آزاد کرد. فراوان ز هر شهر و هر بوم و مرز، نشاند اندرو مردمی کشت ورز. هم از تخم شه پادشاه نشاست، برو رسمی باژ آنچه بود کرد راست. نوند بدین مژده زی شهریار، درافکند و ره را برآراست کار. چی چیز آمد این خواسته کز جهان، کسی نیست بی آزش اندر نهان. چو باشد جهان بدو دشمن است، چون نبود غمی جان و رنجی تن است. ایا آز را داده گردم به مهر، دوام پیش او هر زمان تازه چهر. به گیتی در آن است درویشتر، کش از آز بر دل گره بیشتر. هر آن سر که او آز را افسر است، به خاک اندر است ارض مه برتر است. بوی بنده ای آز تا زنده ای، پس آزاد هرگز نی بنده ای. یکی چاه تاریک ژرف است آز، بنش ناپدید و سرش پهن و باز. سرای است بر وی به اندازه در، چو یک در ببندی گشاید دیگر. به هر راه غول است گسترده دام، منه تا توان اندر این دام گام. پراکنده عمری درم گیر گشت، بخورد کیت بر خواری بباید گذشت. چنان که آمدی رفت خواهی تهی، تو گنج از پی گنجبانی نهی. نهم گویی از بهر فرزند چیز، مگر غم ز چیزش بود بی تو نیز. کسی را جهانبان زبون آفرید، که از پیش روزی نکردش پدید. تو را داد و آن کس که پیوندی اوست، دهد نیز آن را که فرزندی توست. گردیدن گرشاسپ و عجایب دیدن. سپهبد چو از طنجه برگشت باز، بگشت اندر آن مرز شیب و فراز. همی خواست تا یک سر آن بوم و بر، ببیند که کم دید باری دیگر. چو یک هفته شد دید کوه چو نیل، بدو رود از آب پهنا 2 میل. درختان رده کرده بر گرد رود، تنه لعلگون شاخهاشان کبود. بدان شاخها برگها سبز و تر، نه آهن نه آتش برو کارگر. وزو هر کی کندی بدندان برش، نبردی دیگر درد دندان سرش. ز بهر شگفتی بزرگان و خرد، بن زان فراوان بریدند و برد.
از آن پس بری سبز دشته رسید، همه کوکنار و گل و سبزه دید. چنان بود بزرگی هر کوکنار، که پر گشتی از کفشه او کنار. دیگر دید مرغ بطن خوب رنگ، بزرگیش هم برنهادی کلنگ. یکی مرغ کوچکتر از فاخته، همیشه پسش تاختن ساخته. همه ساله در طعم پایخال او، بودی مانده در سایه بال او. هر آنگه که پایخال بنداختی، و اندر هوا آن خورش ساختی. سپهدار از اندیشه شد خیره سر، همی گفت کین بخش یزدان نگر. بدین آن دهد کاید آن را برون، در این بخش او را داند که چون. یکی گفت مرغ چو رنگین تذرو، همان جاست در بیشه بید و غرو. نداند زبون برچیدن داند چیز، که کور است و کور آید از خانه نیز. همه روز نالان و جوشان بود، به یک جای تا شب خروشان بود. دیگر مرغک کوچک آید فراز، دهدش آب و چینه به روزی دراز. چو از بس چینه پر شود جاغرش، گیرد زورمندی تنی لاغرش. خروشنده از جای بجهد دژم، مرین کوچکک را بدرد ز هم. بر این بوم و بر هر کس از راستان، زند بی وفا را از او داستان. ده دید جای دیگر چون بهشت، ز پیرامنش باغ و بسیار کشت. برآورد بتخانه زوبما، درش جزع رنگین سپید و سیاه. زمینش به یک پاره از لاژورد، همه بوم و دیوار مینای زرد. در او شیری از سیم و تختی به زیر، بوتی کرده از زر بر پشت شیر. به دست آینه چون درفشنده مهر، بدان آینه در همه دید چهر. هر آن دردمندی که بودی تباه، چو کردی بدان آینه در نگاه. چو چهرش ندیدی شدی زین سرای، بریدون که دیدی شدی باز جای. شبی تیره به آتشی تابناک، بودی روشن آن خانه چون روز پاک. بتارای خیلی در آن انجمن، که بودندی از پیش آن بود شمن. جدا هر یک هدیه کرده باز، ببردند پیش سپهبد فراز. بپرسید از ایشان جهان پهلوان، که از این سان ده واب هر سو دوان. سرا و دیز و خشتش ایدون بسی، چرا جز شما نیست ایدر کسی. دیژم هر کسی گفت که از راهی راست، یکی بیشه نزدیک این مرزی ماست. دده در وی از پیل مهتر بطن، چو تون اژدها زهر پاش از دهن. تنی او یکی 8 پا و 2 سر، سرش از 2 سو پای زیر و زبر. چو شد پای زیرینش از کار و ساز، بگردد بران پای کش از فراز. همش چنگ شیر است و هم زور و پیل، بدرد به آواز کو از 2 میل. شگفت است جویای خون آمده، ز دریای خاور برون آمده. به چنگ از کوه و بیشه شیر آورد، بدم کرگس از ابر زیر آورد. کمین نهد هر زمان از نهان، برد هر کی یابد ز ما ناگهان. براهش بویم از نهان دیده دار، گریزیم چون او شود آشکار. تهی شد ده از مردمی 4 پای، نمانده است جز ما کسی در بجای. همه شد نشایم زین بوم و رست، که این جای بود زادنی ما نخست. بر این بامی بتخانه دل فروز، نشسته بود دیدبان بروز. که تا چونش بیند زند نعره زود، ز هامون گریزیم در ده چو دود. سپهدار پذیرفت
که امروز من رهایی دهمتان از این اهریمن. سپه برد تا نزد بیشه رسید، بری بیشه صف سپه برکشید. چنان تنگ در هم یکی بیشه بود، که رفتن در او کار اندیشه بود. درختانش سر در کشیده به سر، چو خط دبیران یک اندر دیگر. همه شاخها تا به چرخی کبود، به هم بر شده تنگ چون تار و پود. تو گفتی سپاهی است در جنگ سخت، وزو هست گرده دیگر هر درخت. کشان شاخها نیزه و گرز بار، سپر برگ ها و سنان نوک خار. ز پس برگ ریزیش گهی باد تیز، گرفتی جهان هر زمان رستخیز. نتابیدی اندر وی از چرخ هور، ز تنگی بسودی برو پوست مور. نیش گفتی از برگ و خار از گره، مگر تیغ این دارد و آن زره. و پهلوی بیشه یکی آب کند، برش خفته دد همچو کوه بلند. بپوشید خفتانی کین پهلوان، برافکند بر پیل برگستوان. پس اندوخت در رفت با ساز جنگ، همی راند تا نزد او رفت تنگ. سوی رفشنی پاک برداشت دست، از او خواست زور و بزانو نشست. زه آورد به چرخی پیکار بر، ز دستش گره زد به سوفار بر. فیل که یکی سود سندان گذار، بزد دوخت بر هم ز فرش استوار. ددانگه سر از جای بر کرد تیز، به پیل اندر آمد به خشم و ستیز. به چنگال بفکند خرطوم اوی، به دندان بفکندش سر از تن چو گوی. زدش نیزه بر سینه گردی دلیر، ز صندوق با گرز کین جست زیر. چنان کوفت بر سرش کز زخمی سخت، در آن بیشه بی برگ و بر شد درخت. همی چند زد بر سرش گرز جنگ، تنی پیل هست او به دندان و چنگ. چونین تا همه ریخت مغزی سرش، به زهر و به خون غرقه گشته برش. بمالید رخ پهلوان بر زمین، گرفت آفرین بر جهان آفرین. که کردش بران زیش پتیاره چیر، که هم اژدها بود و هم پیل و شیر. همانگه بیاگند چرمش به کاه، برافکند بر پیل و برداشت راه. به سوی بیابان آمد شگفت، شدابان بیامد به پی برگرفت. به نزدیکی بالیه روز چند، چو شد دید در ره حصار بلند. همه سنگ دیوار برج و حصار، ز گردش روان ریگ و جای استوار. برو نردبان هم از خار سنگ، یکی راهش از پیش دشوار و تنگ. از آهن دری بر سر نردبان، برو مرد از چوب چون دیدبان. بر آیین تیرافکنانش نشست، کمان و تیر گرفته به دست. بر آن پایه نردبان هر کی پای، نهادی سبک مرد چوبین ز جای. و تیرش فکندی هم اندر زمان، شدی تیر او باز سوی کمان. بدیر او سپر چند کس رفت تفت، همین بود و شد کشته هر کس که رفت. جهان پهلوان خواست درعه نبرد، خدنگ بینداخت بر چشم مرد. چنان زد که یک نیزه بفراختش، ز بالا بریگ اندر افراختش. همان در پی آهنگ افراز کرد، ز بر قفل بشکست و در باز کرد. یکی شیر دید از پسی در به پای، ز روی و ز میز کرده جنبان ز جای. و کرداری کوره پر آتش دهان، دمادم درخش از دهانش جهان. سپهبد ز فرزانگان باز جست، طلسمش که چون بود شاید درست. یکی گفت هست
آتشی تیزی تفت، در این سنگ کش زیر چاه است و نفت. ز چشمه همی زاید آن نفت زیر، وزو گیرد آتش همی کام شیر. همان جنبشی مرد و تیر و کمان، از این آتش و نفت بود بیگمان. چنان ساخت فرزانه پیش بین، که تا گیتی است این بود همچنین. بچاره شدن اندر آن جای تنگ، همه بوم و دیوار بود خار سنگ. ز مرمر برافراز بام و حصار، یکی قبه جز این ستونش چهار. در او تخت از زر و مرد دراز، بر آن تخت بود مرده از دیر باز. گرفته همه تنش در قیر و مشک، گوهر برشو از زیر کافور خشک. به طعم آنکه رفتی برش زازمون، زدی بانگی بیهوش فتادی نگون. چنان کرد فرزانه زان مرد یاد، که از اختوخی پیغمبرش بود نژاد. کجا نامی اختوخ دانی همی، دیگر نامش ادریس خوانی همی. دیژم پهلوان با دل پرشگفت، تهی رفت از آن جا و ره برگرفت. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 34